Oui, va te à la
مثلا با پای برقی هم گذاشته بابا اینا چقدر ملیسته بویم Kediler pencerelemişim. Ne yaşamasın pembe? Gaga داره. گاگا داره. صبحانه‌ش هم گذاشته زیر این نوره گرم میشه بریم همه این نوزست پستان شده همه چی اینجاست پستان شام بازه مطمئن یه حبیبه میکنم درسته بیشتره همون nasıl inanam? Patates biraz, benim eşim. شیر سیره ولی شیر ایران یک ترانه آزادی بشنوید به صدای شهرام افغانی یا همینو بپره یا اینجا یه از این رفت
Öyle bir şey oldu. Sağ olun. Sağ olun. نگاه کن بچه Şey de aklıma şam.